وسطش کنم. کبابی خوشمزه داره. مرسی بیا. مرسی اینو بابا بیا. با دوست نداشتی بخوری؟ برو. روکو بگیرم روکو غذای خاصی نیست.
اصلا همه رو پیش دستی بذاریم آقا بهتره که پیش دستی maymun harf نداره بعد تازه است کرمانشاه هیچ یعنی نکنه باشه؟ جا باسم ببین هر چی تو از سفارش بگم من بهتون بدم بشین هر چی خواستیم هم میگم بچه ها میارن واسه اونجا بدتر میشه